وجمع غزلنامه عشق افغانی فیلمی است ساخته برمک اکرم، سینماگر افغان مقیم فرانسه که چند پیش در جشنواره های معتبر بین المللی به نمایش گذاشته شد. وجمع همچنان نخستین فیلم افغانی است که در کاتگوری فیلم های خارجی برای کاندید شدن به جوایز آسکار به جشنواره اکادمی اواردز پیشکش گردیده است. در برنامه امروز صحبتی داریم با آقای برمک اکرم، نویسنده و کارگردان این فیلم که از فرانسه با ما در ارتباط مستقیم اسکایپ قرار دارند. آقای اکرم سلام بر شما، خوش آمدین. خب نخست از این آغاز بکنیم که فیلم وجمع در سطح جشنواره های بین المللی چگونه استقبال شد؟ بسیار جای خوشی بود که اول به قدم اول فیلم وجمع غزلنامه عشق افغانی در فستیوال سندنس در امریکا در اول سال افتتاح شد و بسیار مورد پسند قرار گرفت. از روز اول فورا تمام سالن‌ها پر بود، پیش از پیش ریزرو شده بود و داخل فستیوال چون جایزه بهترین سناریو را گرفت، بر افغانستان یک امتیاز بسیار خوب بود. بعد از او در فستیوال کن هم اشتراک کردم و در این اواخر بعد از بررسی فیلم افغانستان وجمع نماینده افغانستان در اسکار شده. خب مبارک باشه این همه پیروزی ها. چیست که ولی چقدر بله صدای دخترای افغان هم تانستم که از لابلای فستیوالا بتانم به همه دنیا برسانم. بسیار خوب، ولی چقدر اطمینان دارین که فیلمتان حائز جایزه آسکار هم شوه و یا حداقل نامزد این جایزه معتبر شوه؟ نامزدش خالد بر فعلا است، اما بر ازی که یک فیلم جایزه اسکار حتی به شارت لیست که میگن که برسه، بله بله، بسیار به اعلانات خاص ضرورت داره. مثلا باید فیلم ما از وقتی که نماینده افغانستان شد که از ماه اکتبر به این طرف فورا در مراکز یا در سفارت افغانستان در واشنگتن در وزارت خارجه امریکا نشان داده می شد، برای مردم یک ذره معرفی می شد، بله، که فیلم بتانه یک ذره زیادتر چانس پیدا کنه. خب بخاطر این که در روزگار بله. و قسمت شما می فهمید آقای برمک از این فرصت بله از مملکت فیلم بله. فرستادن بله از این فرصت اگر استفاده بکنیم فیلم یک ده تا فیلم بله از این فرصت اگر استفاده بکنیم و بسیار مختصر روی موضوع فیلم اگر کمی روشنی بندازین. همین حالا من خبرها رو شنیدم و از هرات حرف می زدن که دخترها مثلا زنها در زندان طفل به دنیا می آورن. ما قصه فیلم بسیار قصه ساده است، وجمع با مصطفی آشنا می شم، می خواهیم پروژه و عروسی را دارن، اما پیش از عروسی وجمع عامله میشه بله. و این یک مشکل برپا میشه در فامیل از یا که نه عروسیشان میشه اما به قتل و کشتن نمیرسد، در حالی که بله. در افغانستان به صورت عموم یک بله. رابطه خارج از عروسی معلوم است که فورا 18 ماه زندان داره. خب اینجا یک بله یک سوال پیدا میشه در ذهن بیننده های ما، شما از کشورتان از افغانستان دور هستین، در غرب زندگی میکنین، با آن هم به چنین یک مسئله حساس پرداختین، در حساس اجتماعی البته، خب چه فکر میکنین که آیا برداشتتان از حقایق اجتماعی در افغانستان چقدر به حقیقت نزدیک است؟ من همیشه کارم حقیقت گرایانه بوده و پیش از اینکه من این فیلم بسازم خودم از ایران حرف زدم، یعنی در سال 2010 در شفاخانه سوختگیا در هرات فیلم برداری کردم و دیدم که با چی سویه خشونت با زنا میشه که اینا مجبور میشن که خودسوزی میکنن. ما این قصه فیلم هم قسمت در اول فیلم نوشته میشه از بعد از روی قصه های حقیقی گرفتم که اینا رو با هم گفت کردم تا به یه قصه ساده که این قصه دو جوان است ساخته شد بله. و من آرزوی من همیشه هم بود که حقایق افغانستان رو بگویم، بررسیش به خود بیننداز. بسیار خوب آقای برمک، شما هم این فیلم کارگردانی کردین، هم نویسنده از این داستان از این فیلم بودین، هم سناریو رو آماده ساختین و هم ادیت از این فیلم را به پیش بردین، چه انگیزه باعث شد که تقریبا همه مسئولیت ها را تنهایی خود به دوش بگیرین؟ اول این بود که من میخواستم که از چندین وقت به این طرف در فکرم به رابطه هنری میگفتم چرا یک سینماگر مثل یک نقاش
چون پیش از سینما ما نقاشی میکردم. چون مثل یک نقاش هم میتونه یک تابلو رو کلیش همیشه خودش نقاشی کنه، کلی کارش خودش کنه. و این یک چانس بود که ما داشتم، با این که ما در وقتی فاکولته سینما رو در فرانسه خواندم فیمیس، در اینجا ما کامرمنی رو یاد گرفتم و دی او پی که میگن به اصطلاح آمریکایی، و صدابرداری از طریق موسیقی که چون من خودم بسیار به موسیقی شوق دارم و موسیقی هم می نوازم، از اون طرف یاد گرفتم و مونتاژ، البته من مونتاژ اولش خودم کردم، اما بعد از اون در فرانسه آمد بسیار خوب با آن هم که همه کارها را خودتان به پیش بردین، فکر می کنم که تجربه موفقی بوده. پیروز باشین. تشکر. زنده باشین. زنده باشین.